دوستان سلام، من علی نجاتی هستم. امروز میخوایم اولین مقصد سفرمون رو بریم. امروز 5 آبانه، ما به مدت 1 هفته میخوایم بریم به سمت استان هرمزگان. مسیرمون رو از بندر عباس شروع میکنیم و شاید تا قسمت نزدیکای شهر عسلویه که تو استان بوشهر هم هست بریم. لطفا قبل از هر چیزی چنل رو سابسکرایب کنید، ویدیوها رو لایک کنید، نظرتون توی کامنت برام بنویسید. کلی اتفاقای خوب قراره بیفته، با من همراه باشید. ممنون. ما 200 کیلومتر تقریبا فاصله گرفتیم از بندر لنگه، اومدیم به سمت غرب استان هرمزگان، بندر مقام. خارج چی میشید از بندر مقام، همون به سمت غرب میرسید به یک قسمتی که من نمیتونم، یعنی تقریبا زبون من بند اومده، بیشتر میخوام خود تصویر صحبت کنه. این شما و اینم تنگه بندر عشاق یا همون بندر مقامی که میگن. جاذبه های تفریحی و گردشگری و به خصوص بکر اینجا دست نخورده یا بندر مقام، این ساحل هستش. به اینجا میگن ساحل مکسر. همچنان ما تو بندر مقام هستیم و خیلی زیبای شما اینجا میتونی ببینی. اینجا تلاقی کوه با دریا هستش، خب این یه ویژگیشه. و اسمش هم که حالا مکسره، خب همه ما میدونیم عربی مکسر حالا یعنی شکسته شده، قطعه قطعه شاید شده. و به این دلیل به اینجا میگم مکسر. اینجا یه سری سنگ های تیکه تیکه هست که توی لبه ساحل هستش. الان ما دقیقا لبه ساحلیم و داریم از این سنگ های بزرگ تیکه تیکه شده میریم بالا. و شما اگه این ور رو بتونید ببینید، دقیقا به این دلیله که به اینجا میگم مکسر. اون سمت کوه، این ور سنگ، اینجا ساحل. و شما میبینید اینجا یکی از دست نخورده ترین جاهاست، طبیعت خالصه، هیچ چیزی هم به صورت مصنوعی اینجا نه، تمامی سنگ‌ها طبیعی. و همین دلیل هم هست که بهش میگن مکسر. من یه حرف میزنم، شما فقط ویدیوها رو ببینید. مرسی.
دوستان اومدیم به قسمت اسکله و قراره بریم جزیره شیدور و الان یه چالش خیلی بزرگیه برای من دریازدگی، یعنی یه چیزی که همیشه باهاش مواجه میشم. نمایقمونه بریم که حالا دعا کنید برای من خیلی برام سخته این موضوع. داریم میریم سمت جزیره شیدور، حتما ویدیوهای بعدیشو ببینید. مرسی. بعد شما راه افتادیم بابای استگرام ها میتونم این روز داخل دکیر بودیم بیلیم من رو خشمی کنم دو من هم یک خشمی کنم من کجا داریم داریم میریم مارو شیدور گذشت سال و میلیون ها سال مرجان ها اینا به هم برخورد کردن و اگر شما دقت کنید اینا رنگ ماسه فرق میکنه، ماسه سفید به اینا میگن، یعنی به همین خاطره که اینجا حالا یکم جاهای جزیره معروفه. و اینجا هم دوستان طالاب بین المللی هست که توی کنواسیون ساری هم این ثبت شده رامسر، برای کنواسیون رامسر اینجا به عنوان طالاب بین المللی هست، محل حالا زاد و ولد حیوانات تخم‌گذاری لاک‌پشت‌های پوز عقابی اگه اشتباه نکنم، پرندگان و اینا همه اینا اینجاست. و نمیخوام زیاد حرف بزنم، واقعا شما ببینید چقدر اینجا بکره و چقدر حیفه که اینجا هر کمتر حالا شاید دیده شده از نظر من. میتونم با هم قدم بزنیم اینجا رو بیشتر ببینیم لذت. جای همگی خالی تقسیم میشه. یه قسمتش همون بود که ازش اومدیم ساحلی بود، قسمت دیگه‌اش صخره‌ایه، یعنی مثلا زمین برتر داره. اینا همه صخره است که معمولاً حالا دوستانی که غواصی می‌کنن به دلیل اینکه حالا ماهیای ریز کوچیک حالا میان سمت صخره ها، اون پایینش هم مرجان هستش، بیشتر علاقه دارن بیان این سمت ها. و خب اینم برای خودش یه جاذبه خیلی قشنگه. شما میتونید ماسه‌ای برید که میتونه الان ماسه هم ماسه معمولی نیست، ماسه سفیده. و قسمت صخره‌ای ساحل هم میتونید ببینید. حالا راه‌های دسترسی به اینجا هم یه بار براتون گفتم، ما از بندر لنگه فاصله گرفتیم 200 کیلومتر اومدیم رسیدیم به بندر مقام. تو اسکله بندر مقام شما میتونید برید قایق کرایه کنید پیست ما و اونا میارن شما رو. نیم ساعت 40 دقیقه فاصله است و میرسید اینجا. اینجا بچه‌ها خیلی هستن که میان و کمپ میکنن حتی چند روز. خب حالا اینجا واقعا یک آرامش خاصی داره، میان اینجا با دوستا دور همی ماهیگیری میکنن، قایق کرایه میکنن، میان اینجا قایق چند روز میمونه، چادر میزنن، کمپ میکنن
وقتی هم که کارشون تموم شد میرن، ولی واقعا فوق‌العاده است اینجا. حیف کرد دستش برید. اگر یه روزی مسیرتون افتاد این سمت، به سمت جنوب اومدید، حتما بندر شیبر یا همون مارو رو توی برنامه‌هاتون بذارید. و اصلا اینجا واقعا اصلا رنگ آب هم بچه ها فرق میکنه. اصلا درسته که کل ساحل منطقه جنوب ما واقعا بکر و دیدنیه، ولی این از اونم بهتره. شما خودتون میتونید نها کنید و من قطعا این چند دقیقه دیگه میپرم تو آب حتما. تو هیفتون شهر شدیم. اینجا شهرستان اصلویه است، روستای بنود. ما آمدیم دقیقا همون جایی که اون لوکیشن دریایی فیلم محمد رسول الله فیلم برداری کردم. اینا همه حالا تخریب شده، خیلی خفه زیادش، ولی اینا همه حالا اون نماهای مصنوعی بوده. اینجا فیلم محمد رسول الله فیلم برداری کردن. یه 5-6 دقیقه پیاده روی داریم که به اون غار معروف اونجا برسیم. از اونجا هم فیلمشو براتون میگیرم. خیلی اینم جای قشنگه، بکر واقعا. یعنی حالا این جایی که ساختن حالا چه از نظر جاذبه گردشگری و محیط زیستی که داره اینجا فوق‌العاده است. یعنی اینجا دقیقا شما هیچ کس رو نمیتونی ببینی غیر از محلی های اینجا که اینجا میایین چی تو اینا هم تمام میگه. اینا همه حالا ساخته های محلی های برای فیلم بوده که حالا خیلیش تخریب شده، ولی خب ما یه چند دقیقه دیگه هم میرسیم به اونجا. از اونجا هم براتون میذارم استفاده کنید چون حسابی خالی. بچه ما بالاخره رسیدیم. تقریبا اگه اون برا بگیریم ما اونجا بودیم. چون آب سطحش بالا اول صبح ما مجبور شدیم بریم رو دور بزنیم بیایم این ور. اینجا تقریبا قسمت اصلی ساحل بوده و اینجا هم ببینید بارش. حالا ما داخلش هم میرم بالا که از این سمت دیگه میایم بیرون. درسته آب بالاست، نمیتونیم بیایم بیرون. آب بالاست نمیتونیم. من نمیخوام زیاد صحبت کنم، شما خودتون لذت ببرید. قسمت پایینش هم جاپا داره. تناب بگیر صفت داره برد نایمده باشی تناب صفت بگیر. آره بینید اینجا باشه تمام جای خود داره. من زده زیاد حتما اینو بگیرید. این علامه جای خود برده نمید. آها